خوش رو داشته باشین، البته بدور از کرونا. ما امروز روز سوم عیده که شب قرار بریم خانه یک از دوستا که اونا هم از ترکیه آمدن. مثل از ما اینجا کسی رو ندارن، ما هم که کسی رو نداریم دیگه. دو سه خانه با هم از اونجا که آمدیم با هم رفت آمد میکنیم دیگه. اونا گفتن که بین امروز چیز کنیم، منتو کنیم، با هم دوره هم بشینیم بخوریم دیگه. عید ما یکم رو خوشتر شد دیگه. از خاطر اونجا مریم باز فیلم میگیرم که چیکارا میکنیم چیکارا نمیکنیم در اونجا. باز دوستای عزیز، کسایی که کانال یوتیوب از ما را سابسکرایب نکردن سابسکرایب کنن، ویدیوهای ما را ببینین، شاید خوشتان بیاد. کامنت کنین، لایک کنین، اگر نظری داشتین، پیشنهادی داشتین دیگه ما در خدمتیم. دوستای عزیز فعلا خداحافظ. اونجا که رفتم باز دوباره ما بیرون شدیم در آمریم. خیلی امروز یک روز گرمه، اینقدر گرم است که بخیم تو تفت در روی آدم میزنه انگار. خیلی آفتابیه، گرم، داغ، یعنی گرم نه دیگه. ما هم در راه رفتن خانه های همسایه های ما. گفته بودم که نزدیک است که پیاده مریم، یک قدم راه دیگه، شاید 5 دقیقه شود پیاده.